برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. نهاد حمایت کننده رسانه های آزاد افغانستان نی، خواستار آزادی مدیر مسئول و دو خبرنگار یک رادیوی محلی از زندان طالبان در استان دایکندی شده است. این نهاد حامی رسانه های افغانستان روز یک شنبه 16 مهر با نشر اعلامیه‌ای بازداشت کارمندان رادیو نسیم و توقف فعالیت این رادیو را اقدامی در جهت محدود کردن بیشتر فعالیت رسانه های آزاد عنوان کرده است. نیروهای استخبارات طالبان روز شنبه 15 مهر مدیر مسئول و دو خبرنگار رادیو نسیم در استان دایکندی را چند روز پس از آزادی دوباره بازداشت و آن رسانه محلی را نیز بستند. پژوهشگران مکانیسمی را کشف کردند که حسگرهای چشایی ما به وسیله آن آمونیوم کلورید را تشخیص می‌دهند که نمونه آن طعم متمایز شیرین بیان نمکی است که در کشورهای حوزه اسکاندیناوی و هلند محبوب است. پژوهشگران می‌گویند این کشف شواهدی را برای وجود ششمین طعم اصلی ارائه می‌دهد. این مطالعه جدید نشان داده که زبان انسان غیر از 5 مزه شامل شیرینی، شوری، تلخی، ترشی و امامی که تاکنون تعریف شده، آمونیوم کلورید را نیز به عنوان یک طعم اصلی تشخیص می‌دهد. اغلب ویلچرهای برقی حداقل دو مشکل دارند. اول اینکه نمیتوانند از پله‌ها بالا و پایین بروند و دوم اینکه کاربر مجبور است روی آنها همیشه در حالت نشسته باشد. اکنون یک ویلچر رباتیک آزمایشی جدید هر دو کاستی را برطرف می‌کند. این صندلی چرخدار توسط گروهی از دانشمندان مؤسسه ماشین‌آلات و مواد کره جنوبی KIMM به رهبری دکتر چان هون پارک طراحی شده است. این ویلچر شامل یک سکوی مرکزی با یک ماژول خزنده مانند چرخ‌های تانک و قادر به پله‌نوردی در پایین و یک ماژول قابل ایستاده در بالاست.